2023 بیتس یعنی استودیو پرو جزئیاتی رو برای شما پخش میکنه که شگفت زدتون میکنه. سلام میلاتلی عزیز، امروز یه محصول خاص از برند بیتس رو میخوایم بررسی کنیم. برندی که توی صدا مطمئناً همیشه اسمش جدا از بقیه هست. استودیو پرو جدیدترین محصول این شرکته و سال 2023 به بازار عرضه شد. میدونید که بیتس برخلاف بقیه شرکت ها اصلا علاقه ای نداره که هر سال محصول جدید بده و آخرین باری که محصول جدید داده چند سالی ازش گذشته بود و هیچ هدفون جدیدی تو بازار نداشت، همونا رو مکرر تو بازار عرضه میکنه. اما وقتی همچین شرکتی میاد یه محصول جدید میده، طبیعتا نظرها رو به سمت خودش جلب میکنه و ما هم با تأخیر میخوایم که بیتس استودیو رو بررسی کنیم. اول یه نگاهی به ساخت این هدفون بکنیم که واقعا متریالی که توش به کار رفته همه جوره عالیه. جنس اینجا پلاستیکه، اما پلاستیک خیلی با کیفیت، رنگش ماته و تنها بدیش اینه که اثر انگوش روش میمونه. تو قسمتایی که قراره با باز و بسته شدن کمک بکنه که رگلاژ بشه یا سایز سر شما بشه، از جنس فلز استفاده شده که مقاومت بالایی داره، خیالتون راحته که نمیشکنه و مابقی هدفون هم از جنس پلاستیکه. اما بعدش گفتم همونه که اثر انگوش میمونه. چرمش خیلی با کیفیته و نرمی این قسمت به اندازه‌ای که هم خیلی خوب کیپ میشه روی گوش شما که صدای هدفون بیرون نیاد، صدای بیرون هم داخل نیاد، هم از اون ور شما احساس خستگی نکنید و طولانی مدت کاملا احساس راحتی داشته باشید. هدفون اوورایره، البته برای کسایی که مثل من گوششون خیلی بزرگ نباشه. اگه گوشتون سایز نرمال یا کوچیکی داشته باشه، کاملا داخل قرار میگیره و این کمک میکنه علاوه بر اینکه دور گوشتون کیپه و صدا رو براتون توضیح دادم که نمیره و بیاد، دوم گوشتون خسته نمیشه. اما اگه گوشتون یه کمی بزرگ باشه مثل من، لبه هاش روی گوش قرار میگیره و این به نظر من نقطه ضعفشه. باید 1-2 میل حداقل قطرش رو بزرگتر میکرد تا برای همه افراد اووریر حساب بشه. هدفون رو میتونید از اینجا تا بکنید که خیلی جمع و جور راحت بتونید حملش کنید، اما بعدیش اینه که نمیتونید بچرخونید. این قسمت ها چرخشی نداره و وقتی رو گوشتون یا رو گردنتون قرار میگیره در واقع نمیتونید اینو بچرخونید، خیلی راحت نیست تو این حالت. روی گوش سمت راست یه دونه تک دکمه داریم که دکمه فانکشنه و برای پیرینگ مود و خاموش روشن کردن هدفون استفاده میشه. پایینترش 5 تا چراغ LED کوچیکی که نشون دهنده شارژ هدفونه و هر کدوم 20% شارژ رو نشون میده و یه پورت تایپ C داریم که هم برای شارژ کردنش به کار میره، هم برای استفاده از کابل 2 سر تایپ C و گوش دادن به موزیک با کیفیت لوزلس که در ادامه بهتون میگم. روی گوش سمت چپ خود این لوگوی بیتس به عنوان دکمه کار میکنه و برای پلی و پاز استفاده میشه و همینطور برای جواب دادن یا قطع کردن تلفن. پایین و بالاش هم کم و زیاد صدا که اگه بزنید یا نگهداری تو هر دو حالت هم صدا رو کم و زیاد میکنه و خبری از آهنگ قبلی و بعدی نیستش. حس زدن دکمه ها اون حس قدیمیه که توی همه دکمه ها بوده، ولی به نظرم الان خیلی این حس جذاب نیست و احساس میکنید که خیلی شاید با کیفیت نیست یا احساس میکنید که خراب نشه وقتی و اینو من دوست ندارم. یه دونه پورت AUX رو گوش چپ هستش که میتونید با AUX هم وصل کنید به یه پلیری و اینطوری آهنگ گوش بدید. اینکه هنوز پورت AUX رو میذاره برای اینکه شما بتونید با کابل هم بهش متصل شید چیز باحالیه و به نظر من خوبه که وجود داره. راستی کل این چیزایی که بهتون توضیح دادم با این متریال بسیار با کیفیت و فلزی که توش استفاده شده، مجموعاً وزن این هدفون 26 گرمه. وزن خیلی سبکیه و وقتی روی سرتون میذارید واقعا احساس میکنید که هدفونه خیلی سبک و راحته. فست پیره، یعنی خیلی راحت شما میتونید هم به یه گوشی اندرویدی هم به یه گوشی آیفون متصلش بکنید. پاپ آپ میاد بالا متصل میشه. تو گوشی اندرویدی همون اول ازتون میپرسه که خب اپلیکیشن رو اگه نداشته باشی اپلیکیشن رو نصب بکنی که به کارت میاد. همه قابلیتاش هم رو گوشی اندرویدی میتونی استفاده کنی و اینطوری نیست که چون بیتس فقط مربوط به آیفونیه. و تو گوشی آیفون به محض اینکه متصل میشی شما میتونید همه تنظیمات رو از روی کنترل سنتر یا از توی تنظیمات تغییر بدید. دیگه نیازی به اپلیکیشن بیتس نیست. خیلی راحت و سریع شما میتونید بهش متصل بشید و این میشه نکته مثبتش. اما نکته منفی هم داره تو اتصال، اینکه شما نمیتونید به 2 تا گوشی یا 2 تا دیوایس وصلش بکنید. اگه من یه آیپد و یه دونه گوشی داشته باشم نمیتونم به جفتش وصل کنم و این نقطه منفیه. میدونم کنجکاوید برسیم به بخش صدا و کیفیت، ولی بذارید راجع به باتریش هم بهتون بگم. میتونید 40 ساعت از این هدفون استفاده بکنید با حالت اینکه صداش روی ولوم 50% و نویز کنسلینگ و ترانسپرنسی هر دو خاموشن.
اگر بخواید که اونا رو روشن نگه دارید 24 ساعت میتونید ازش استفاده کنید که بازم عدد خیلی زیادیه. یعنی اگه شما تو سفر هستید، یه روز میخواید برید باشگاه، برگردید سر کار، برید هر جایی که برید میتونید از این استفاده بکنید و از نظر شارژ اصلا کم نمیاره. تازه این قابلیت رو داره فقط تو 10 دقیقه به اندازه شارژ بشه که 4 ساعت پلی تایم به شما بده. پس اگه خواستی از خونه بری بیرون و شارژ هم نداشت، یه 10 دقیقه فقط بزنش به شارژ، بسته برای اون رو. ول کنیم مشخصاتشو، بذار از شنیدن موزیک لذت ببریم. من هی لفت و رایت رو نگاه میکنم واقعا هدفون با کیفیتیه، تفکیک صدای مناسبی داره و تمام جزئیات صدا رو برای شما پخش میکنه. یه آهنگی که همیشه دارید گوش میدید توی مثلا اسپیکر خونتون یا توی ماشینتون یا حتی با هندزفریتون، اگر روی این هدفون گوش بدید احساس میکنید یه جاهایش جدیده براتون. چرا؟ به خاطر اینکه یه سری از جزئیات صدا، فرکانس ها یا نوت ها هستن که اون اسپیکر هندزفری معمولی نمیتونه برای تو خوب پخشش بکنه، ولی وقتی با بیتس میای همونو گوش میدی احساس میکنی که تمام جزئیات صدایی که خیلی ظریف و کمرنگ بودن توی فایل قبلی الان اصلا انگار تغییر کردن، انگار اینجا صداشون رفته بالا، ولومشون رفته بالا و واضح داری میشنویشون. حسی که داری تجربه میکنی کاملا متفاوت میشه و من اینو با موزیک هایی که هر روز گوش میدادم دقیقاً تست کردم و 100% بهتون میگم که بازه فرکانسی که میتونه با کیفیت بالا و خیلی واضح پخش بکنه از بقیه هدفون هندزفری ها بالاتره و این چیزی نیست که فقط تو عدد و رقم یا مشخصات بخوایم بهتون بگیم. یه نکته دیگه هم راجع به بیسشه. بیتس و بیس، یعنی بیس با بیتس انگار کلمات مساوی همدیگن. یعنی شما وقتی بیس خوب میخوای، بیس با کیفیت میخوای و از اون ور بیسی میخوای که انرژیک باشه، بیسی که هیجانی باشه و روی موزیک سوار باشه، اصلا کلا باید بیای سراغ بیتس و این هدفون دقیقاً همین کارو میکنه. یه سری از بیسا رو برات پخش میکنه با جزئیات بالا و کیفیت مناسب که تو احساس میکنی چه عمقی داره رو موزیک. این عمقه حس خیلی متفاوت و خوبیه نسبت به شنیدن اون بیس از یه هندزفری یا از اسپیکر معمولی. این عمقی که بهتون میگم فقط توی هدفونایی که انقدر قشنگ میتونن این فضا رو برای تو ایزوله درست بکنن اتفاق میفته. پس بیس این هدفون کاملا نرم با عمق زیاد و واقعا باحاله. این تفکیک صدای مناسبی که داره با اون بیس جذابش در کنار جزئیات دقیقی که داره برای تو پخش میکنه با یه ولوم بالا میتونه کاملا تو رو راضی بکنه. اگه از اونایی هستی که دوست داری هدفونی که رو گوشته یکم صداش بالا باشه و صدای کمی نداشته باشه، میتونی به بیتس اطمینان کنی، ولی از اون ور مثلا به سونی نمیتونی اطمینان بکنی چون صداش انگار کم میاره یه جایی برای اونایی که طرفدار صدای بلندن. و باید بگم که این قضیه هم خب میشه نکته مثبت. حالا این ولوم بالا واسه من خیلی مهم نیست، اما نشت صدای حداقلی که به بیرون داره واسم خیلی مهمه. یعنی اینو گذاشتی رو سرت، ماکسیمم ولومو گرفتی، تو دنیا خودت داری زندگی میکنی، موزیک رو گوش میدی، عشق و حال میکنی، نفر بغل دستیت فکر میکنه هدفونت خاموشه، اصلا صدایی نمیشنوه و این واقعا خیلی چیزه باحالیه. پس این هدفون برای موزیک گوش دادن با تفکیک مناسبی که داره، کیفیت خیلی خوبی که داره و بیس جذابی که داره در کنار ماکسیمم ولوم بالایی که داره میتونه کاملا مناسب باشه، مخصوصا اگه واسه باشگاه و اینجور جاها میخوای از هدفون استفاده بکنی. باید بگم اگه بخوام وسواس باشم تنها چیزی که میتونم بگم اینه که هنوز یه لول مونده به صدای بوز برسه یا اون جزئیات بی‌نظیر و نرم بودن خاص بوز رو بتونید باهاش تجربه بکنید، ولی از همه نظر عالیه. قبل از اینکه نظر خودم راجع به نویز کنسلینگ و ترانسپرنسی بگم، بیاید تست بکنیم. یه میکروفون برمی‌داریم میذاریم زیر گوشی، یه دونه اسپیکر میاریم اینجا میذاریم و باهاش موزیک پخش میکنیم. بعد اون وقت تو حالتهای مختلف تغییر میدیم تا ببینیم که چجوری صدای موزیک اسپیکر رو میشنویم. این حالتی که نویز کنسلینگ و ترانسپرنسی هر دو خاموشن و فقط کیپ بودن همون چرم یا دور هدفونه که کمک میکنه صدا داخل نشه. این حالت ترانسپرنسیه
که صدا رو داره وارد میکنه تا کاملا من با اون کسی رو ارتباط داشته باشید و خیلی واضح صدای اطراف رو بشنوید. و این حالت نویز کنسلینگ که هوشمند داره صدای اطراف رو کمتر میکنه تا شما کمترین در از ارتباط با بیرون داشته باشید و بیشتر اون فایلی که در حال پخش رو بشنوید. تستش رو شنیدید و دیدید، اما میخوام نظر خودم هم راجبش بهتون بگم. ترانسپرنسی عالیه، هیچ صدای مزاحم و نویز و هوا و صدای در از فیشی نمیاد و واقعا صدای اطراف رو خیلی با کیفیت میاره برای شما پخش میکنه و نویز کنسلینگ کیفیت خیلی مناسبی داره و اون حالت کیپ شدن و حذف صدای اطراف کاملا با کیفیت، اما در رابطه با نویز کنسلینگ خیلی قدرت زیادی نداره، یعنی صداهای کم رو میتونه حذف بکنه. البته طبیعتا قرار نیست که همه صدا رو حذف بکنه، ولی اگه بخوایم یه درصد یا یه رتبه‌ای به حذف صدای اطراف بدیم، این تقریبا صداهایی که تا لول ولوم 20 یا 15 هستن رو میتونه حذف بکنه، یا اینکه به اندازه 15% یا 20% از ولوم یه صدایی که خیلی قویه کم بکنه و با صدای کمتر به گوش شما برسه. کنار این ویژگی ها، ویژگی اسپشال آدیو یا کنترل وضعیت سر شما خیلی کمک میکنه به تجربه و حس شما از شنیدن موزیک. در واقع اینطوریه که انگار شما توی سالن هستید و جلوتون یه سنه و صدا داره توسط کنسرتی پلی میشه. حالا شما اگه سرتون رو بچرخونید مثلا اینوری قرار بگیره، از گوش سمت چپتون صدا رو بیشتر میشنوید، از این گوشتون که عقب‌تر قرار گرفته صدا رو کمتر میشنوید. این وضعیت سر شما رو فالو میکنه و بر اساس اون صدا رو تنظیم میکنه تا این تجربه رو شما بتونید داشته باشید. البته قابلیت کاستومایز هم داره، یا حالت فیکس هم داره که فیکس میزنید و با تکون دادن سرتون دیگه تغییری رو احساس نمی‌کنید و میتونید اینم انتخاب بکنید. الان مهدی منم. خب صدا چطوریه؟ خیلی ساکته اینجا. خب یه ادا اصولی در الان صدا رو میشنوی؟ هیچی نمیشنوی؟ تو هم صحبت کن. نه تو نه، منظورم محمد حسن به مهدی چیزی بگو، الان لپتاپ تو مسخره کرد. میشنوی چی میگه؟ خیلی کارت زشته. بهتر بیار. واقعا نمیشنوی چی میگه؟ شنیدی کیفیت مکالمه رو؟ وقتی اینو میذاری رو گوشت کلا توی لیگ دیگه داری مکالمه میکنی یا تلفن صحبت میکنی. دور و بر شلوغ باشه، یکی بخواد حرف بزنه اصلا مهم نیست. میکروفونش فقط صدای تو رو میگیره. با حد اکثر صدا اگه اطرافت شلوغ کنن و داد و بیداد کنن، صداشون یه مقدار کمی واسه طرف مقابل میره. تو هم که صدای اون نفر رو خیلی با کیفیت و با ولوم بالا داری از طریق هدفون گوش میدی. واقعا مکالمهش بی‌نظیره و یه جورایی اصلا عجیبه. این پورت تایپ سی که داره فقط برای شارژ کردن به کار نمیاد. میتونید با کابل دو سر تایپ سی وصل کنید به یه پلیر یا به یه وسیله‌ای و کیفیت خیلی فراتر و بالاتری رو برای پلی کردن یه موزیکی داشته باشید. کیفیت لاسلس که جدیداً اپل داره روش مانور میده و حتی تو اپل میوزیک هم میاد یه سری موزیک ها رو با این کیفیت قرار میده که شما میتونید از اون استفاده کنید. راجع به اپل میوزیک که واقعا پلیر عجیب و غریب و بی‌نقصیه، یه ویدیو کامل ساختم که میتونید تو کانال یوتیوب ببینید. اگه تا الان ازش استفاده نمی‌کنید، احتمالاً با دیدنش معتادش میشید و شاید ماهیانه $10 براتون هزینه داشته باشه. ولی یه خبر خوشم هست. اگه این بیتس رو بخرید، البته خیلی از محصولات اپل این هدیه رو دارن، ولی خب این بیتس 6 ماه اشتراک رایگان اپل میوزیک هم بهتون هدیه میده و شما میتونید که ازش استفاده کنید که واقعا ارزشمنده. حالا اگه بخواد این 6 ماه اشتراک رایگان هم استفاده کنید، باید پیمنت متد اد بکنید و اگه کارت خارجی نداشته باشید، باز یه ترفندی داره که اون هم توی ویدیو دیگه تو کانال یوتیوب هست. این هیلاتل چنلش به دردتون میخوره آقا. سابسکرایب کنید، ویدیوها رو اونجا ببینید، اونم ببینید واسه اینکه بدونید از این رایگانا هم همینطوری ساده نمیشه استفاده کرد. این رایگانا رو هم بتونید استفاده کنید، حیف نشه، هدر نره. اگه هدفونتون یه جا گذاشتید و فراموش کردید، نگران نباشید. گوشیتون اگه آیفونه قشنگ با کلاد سینک میشه، میتونید که رو لوکیشن و نقشه ببینید که کجاست و خیالتون راحت بشه و برید ورش دارید. اگه گوشیتون اندرویدی هم بود،
باز نگران نباشید، از طریق گوگل فایند مای دیوایس هم میتونید این کار رو انجام بدید، باز به هدفونتون برسید. یه کیس خیلی خوشگل و باحال داره، لوگوی بیتس هم اینجا نوشته شده، یه دونه بند این بالا که هدفون رو وقتی کامل جمعش کردید میتونید دیگه بذارید راحت این تو و خیلی راحت تر با خودتون حملش بکنید و آسیب نبینه. وقتی این تو هم قرار میگیره باز اون بیتس بودنش داره خودشو نشون میده. راستی تو این کیسه یه دونه کابل AUX بیتس ما داریم، یه دونه هم کابل 2 سر تایپ سی که هم برای شارژ میتونید استفاده کنید هم برای پلی کردن میوزیک. رسیدیم به جنبندی بیتس استودیو پرو، هدفونی که در حال حاضر حدود 14 میلیون تومان قیمتشه و 5-6 میلیون تومان نسبت به چند ماه قبل افت قیمت داشته. حالا با این قیمت، با توجه به این همه ویژگی مناسب، یعنی باتری خوب، کیفیت خوب، بیس جذاب، نویز کنسلینگ و ترانسپرنسی و بقیه ویژگی‌ها و کیفیت ساختش، واقعا ارزش خرید بالایی داره. و اگه طرفدار این هستید که با دنیای موزیک زندگی کنید، هندزفری رو بذارید کنار، اسپیکر رو بذارید کنار، فقط هدفون میتونه برای شما این کارو بکنه و اونم اگر یه هدفون با کیفیت باشه مثل بیتس.